اومدیم با یه ویدیویی که فکر کنم کسایی که تو مسابقه شرکت کردن خیلی منتظرش بودن. یه پست براتون گذاشتیم توی کانال ویپمون به عنوان آنباکس ویپ یک بار مصرف بکوبنگ 12000 و توی اون ویدیو ازتون یه سوال پرسیدیم راجع به همین دستگاه که گفتیم اگر جواب درست رو برامون کامنت بذارید از بین کامنت ها به قید قرعه یه دونه یه بار مصرف بکوبنگ از ویپمون هدیه میگیرین. یه عالمه برامون کامنت گذاشتین که ما همش رو نوشتیم انداختیم توی این ظرف و الان میخوام به قید قرعه کشی کنم و ببینیم برندمون کیه. آقا من اینو برداشتم، اولین چیزی که اومد زیر دستم این بود. خب آیدیش انیگما 12332. این آیدی انیگما 12332 که حالا این زیر تگش هم میکنم برنده پاد یک بار مصرف بکوبنگه.